من مهتابم، همسر شهریار احمد. شما کی هستین؟ تو خونه من چی کار دارین؟ مثل اینکه منو نمیشناسین. آقای شهریار، من حکم جلبتون رو دارم. جلب چی؟ مگه چی کار کردم؟ کلاهبرداری و جلب، انتقال غیرقانونی پول و انتقال $1 میلیارد آمریکا با پولشویی. دروغه، مزخرفه. اینا رو تو دادگاه ثابت کنید. بریم. کجا بریم؟ میریم یه دوری میزنیم با هم، یه مهمونی ویژه قبل ازدواج داریم. وگرنه اینا همشون میندازنتون تو ماشین و میبرنتون. شاکی کیه؟ همسرتون، مهتاب سعید. مهتاب؟ وقت بخیر شوهر عزیزم. مهمونی خوش بگذره. بریم؟ میخوام با وکیلم حرف بزنم. حتما. همین که برسیم میذارم باشون صحبت کنید. داری چی کار میکنی؟ جالب نیست. داره بهم توهین میشه. تازه اول توهین شدن بهته. فقط ببین تو دادگاه چی کارت میکنم. حالا برو گم شو. بگم برسوننتون؟ نه خانوم، با موتور خودم اومدم. پس برید دیگه. دامادم رفته. بله چشم.